یک هواپیما، 220 مسافر و نقشه‌ای هولناک برای نابودی. تروریست‌ها آماده بودند تا یکی از مرگبارترین حملات تاریخ را انجام بدن و اون چیزی نبود جز کوبیدن هواپیما به برج ایفل. اما چیزی که اونها انتظارش رو نداشتن عملیات جسورانه‌ای بود که ورق بازی رو به طور کامل برگردوند. چطور این نقشه شوم شکست خورد؟ با من همراه باشین تا به رمزگشایی یکی از بی‌نظیرترین عملیات‌های نجات در تاریخ بپردازیم. سال 1991 الجزایر درگیر جنگی داخلی میشه. جنگی که به خاطر نتایج بحث برانگیز انتخابات ریاست جمهوری آغاز شد و تا سال 2002 ادامه یافت. در این دوره که به دهه سیاه معروف شد، عملیات‌های تروریستی زیادی هم در داخل و هم خارج از الجزایر رخ داد که بیش از 200,000 کشته بر جای گذاشت. یکی از معروفترین اونها روز 24 دسامبر 1994 اتفاق افتاد. در ساعت 7 صبح پرواز شماره 8969 ایر فرانس روی باند فرودگاه الجزیره آماده پرواز به سمت پاریس بود. این پرواز قرار بود رأس ساعت 11 صبح انجام بشه و 220 مسافر از جمله پزشکانی که در الجزایر کار می‌کردند در انتظار بازگشت به خانه‌هایشان برای جشن کریسمس بودند. در حالی که خدمه مشغول آماده سازی پرواز بودند، 4 مرد مسلح که یونیفرم پلیس الجزایر رو به تن داشتند وارد هواپیما شدند. اونها میگفتند که قصدشون بررسی پاسپورت‌های مسافراست. اما خیلی زود مشخص شد که این 4 نفر اعضای گروه تروریستی موسوم به GIA هستند. اما این تروریست‌ها خطرناکتر از چیزی بودند که حتی بشه فکرشو کرد. اما قبل از اینکه ادامه بدیم ازتون میخوام لطفاً این ویدیو رو لایک کنید. تروریست‌ها مسلح به کلاشینکوف، یوزی، نارنجک و دینامیت بودند. یکی از اونها در ورودی هواپیما ایستاد و 3 نفر دیگه به سمت کابین حرکت کردند. در حالی که مسافران وحشت زده بودند، رهبر گروه عبدالله یحیی وارد کابین خلبان شد. حالا برج مراقبت که متوجه تأخیر مشکوک هواپیما در پرواز شده بود، تلاش کرد با خدمه ارتباط برقرار کنه، اما پاسخی دریافت نکرد. ماموران امنیتی به هواپیما نزدیک شدند و متوجه شدند که این یک هواپیما رباییه. به سرعت این خبر به دولت الجزایر و سپس به فرانسه مخابره شد. تروریست‌ها از طریق رادیو با مقامات تماس گرفتند و اعلام کردند که خواستار آزادی زندانیان گروه GIA از زندان‌های الجزایر هستند. یحیی تهدید کرد که اگر خواسته هاشون برآورده نشه، مسافران رو یکی یکی میکشه. وقتی دولت الجزایر از آزاد کردن زندانیان خودداری کرد، یحیی برای نشون دادن جدیت خودش دست به اقدام هولناکی زد. اون ابتدا یک افسر پلیس و سپس یک دیپلمات ویتنامی رو به قتل رسوند. این اقدام باعث شد که بحران وارد مرحله جدیدی بشه. در همین حال دولت فرانسه تصمیم گرفت نیروهای نظامی خودش رو به الجزایر بفرسته. اما الجزایر این پیشنهاد رو رد کرد و اعلام کرد که خودش قادر به مدیریت بحرانه. پس از مذاکراتی طولانی در نهایت هواپیما اجازه پرواز به سمت پاریس رو دریافت کرد. اما در همین حین یکی از خبرچین‌های گروه GIA به مقامات فرانسه اطلاع داد که نقشه اصلی تروریست‌ها استفاده از هواپیما به عنوان یک بمب پرنده برای برخورد به برج ایفله. فرانسه که از نقشه تروریست‌ها آگاه شده بود، تصمیم گرفت با کاهش سوخت هواپیما مانع از رسیدن اون به پاریس بشه. بنابراین بعد از 39 ساعت انتظار و معطلی هواپیما از الجزیره برخاست، اما به دلیل کمبود سوخت مجبور شد در جنوب فرانسه در فرودگاه مارسی فرود بیاد. در فرودگاه مارسی تیم ویژه ضد تروریستی GIGN که از قبل تمرین کرده و آماده شده بود، از فرصت استفاده کرد و به بهانه ارسال آب و غذا به داخل هواپیما دستگاه‌های شنود مخفی رو وارد هواپیما کرد. مدتی رو هم به بهانه سوختگیری وقت رو خریدن تا طی 4 ساعت موقعیت دقیق تروریست‌ها برای گروه ویژه مشخص شد. در ساعت پایانی روز 26 دسامبر عملیات آغاز شد. تیم‌های GIGN
با استفاده از سکوهایی از 3 ورودی وارد شدند. تروریست‌ها که غافلگیر شده بودند تلاش کردند مقاومت کنند، اما با استفاده از نارنجک‌های صوتی و شلیک‌های دقیق 3 تروریست کشته شدند. رهبر گروه هم که در کابین خلبان پناه گرفته بود توسط تک‌تیراندازان مورد هدف قرار گرفت و کشته شد. عملیات در کمتر از 20 دقیقه به پایان رسید. به جز 3 نفری که قبل از عملیات توسط تروریست‌ها کشته شده بودند، همه مسافران نجات پیدا کردند و هیچ کدوم آسیبی ندیدند. این حادثه به عنوان یکی از موفق‌ترین عملیات‌های ضد تروریستی جهان شناخته شد. 4 تروریست کشته و از یک فاجعه جهانی جلوگیری شد. اما تأثیرات این حادثه تا سالها ادامه داشت. دولت الجزایر پس از این حادثه اقدامات شدیدتری علیه گروه‌های تروریستی انجام داد و در نهایت گروه GIA در سال 2003 به طور کامل از بین رفت. خیلی ممنونم که تا انتها همراه من بودین. کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندین.